به نام خداوند جان و خرد که از او برتر اندیشه بر نگذرد. خداوند جان و خداوند رای، خداوند روزی ده را نمای. هزاران درود و هزاران سلام بر روی محمد علیه السلام. ای دوستان مهربان خوش آمدید. عزتشناس و قدردان بر بوستان خوش آمدید. شد از کدام دوستان این شب چراغ چون بوستان بر بوستان بی خزان. ای دوستان خوش آمدید. بر صیاد بوستان، بر صیاد باستان، ای دوستان خوش آمدید. عزیزان نور دیده همه شما را به این جشن مبارک به روز عروسی و دامادی شادباش میگوییم و نور دیده تاجستر بگذار با خدای مبارک شما عزیزان توی این شبه خوب و گورا بگذرد و عمر در خاطر این دو نوجوان و طور نیک باقی میماند و عروس شه نازنین میشوند و باعث خوشبختی و خرسندی های ما و شماست که در بعد این شبه عروسی دامادی صنعتکار ورزیده و ناتکرار خوش‌سیما و خوش‌صدا آقای صالح خان با گروه سازی و آوازی‌اش در اینجا حضور دارند و حضور مبارک آنها برای ما و شما روی احرام تازه می‌بخشد. ما اطمینان کامل داریم که این صنعتکاران ارجمند با صدای گیرای خود با آواز شیردار خود برای این مردم، برای این دهه، برای شما عزیزان، برای عروس و داماد نازنین خدمت‌های باسازی میکنند. خوش آمدید صنعتکاران ارجمند آقای صالح خان به این بزم عروسی دامادی. عروس نازنین تویت مبارک، گلی بشکفته رویت مبارک، کمان دشمنت بشکسته بادا، کمان هر دو ابرویت مبارک. عروس داماد نازنین شما را یک بار دیگر سیمانه شادباش میگوییم و شما بختی بیکنار آرزو میکنیم. خواهش اون میکنیم که در تخت بخت شما بشینید همراه دوستان و دوگانهای خود و صنعتکاران ارجمند همراه خویشان و تباران دوستان در خدمت شما آماده باشند. اینک از صنعتکاران ارجمند خواهش میکنیم برای این دو گلی نوشکسته، برای این عروس و داماد نازنین بنفشه و افضلشا که نامهای زیبا دارند، بهترین ترانه و سرود خود را دریغ ندارند. یک بار دیگر خوش آمدید آقای صالح خان. مرحمت، صحنه انتظاری شما. دوستان عزیز، پدران، مادران، برادران و خواهران گرامی، سرول اجازه فرمایید که از نام خودم داماد و کلین را با این روز عیدشان تبریک گفتم. برایشان خانه آباد دسترخوانی پر از ناز و نعمت تمنا کرده، آسمان صاف و بی‌غبار آرزو دارم. از خداوند متعال آرزو و امید دارم که ای دو نوجوان که امروز به شاهراه زندگی قدم‌های اولین خود را می‌گذارند، بسیار قدم‌هایشان پربرکت، پرنور باشد تا آخرین عمر در پهلوی یکدیگر در خدمت پدر و مادر، خویش و تبار، یار و دیار تاجیکستان عزیز باشند. که زیدالله جان یعنی بار دیگر توی مبارک شود و همتان شما روزی خوشبختی الهی میسر گردد. سلامت باشید، بار دیگر توی مبارک شود. بهاران را خزان کردی رفتی
لب خون چکا کردی و رفتی برایت گریه ها کردم شب روز سرم به سایبان کردی و رفتی برایت گریه ها کردم شب روز سرم به سایبان کردی و رفتی محمد داماد و جای خود بشنه این باز برای شما بزری قدم زار میرم خواهم دی بزری قدم زار میرم هر شب زنده دیگر بار میرم هر شب زنده دیگر بار
بار دیگر حتی زندگاه یعنی مناسبت توی فرزندانشان تبریک گفتن و این خاندان که قریب که همه صنعتکاران ولایت خبران از این درگاه نان و نمک خورده دستیار و مددگار شده است. بهریمانان بار دیگر توی مبارک گفتن در این خاندان تمام شوی زندگی را سلامت باشید. Habibum, namiyoyi, namiyoyi, namiyoyi.